برای نون پختن ما به 3 چیز نیاز داریم: آب، نمک و آرد. آب و نمک که کاملا واضح و مشخصه. اما برای تهیه آرد اگه به فروشگاه‌های سری بزنیم و با انواع مختلف آردها مواجه بشیم و اطلاعاتی راجع به آرد نداشته باشیم به احتمال زیاد گیج میشیم و نمیدونیم که چه نوع آردی رو بخریم. سلام، من سارا هستم و این کانال تنوره. امروز میخوام بگم که برای نون پختن ما به چه نوع آردی نیاز داریم. قبل از اینکه سراغ انواع آردها بریم لازمه بدونیم که دونه گندم چیه و از چه اجزایی تشکیل شده. هر دونه گندم از 3 بخش تشکیل شده: اندوسپرم، جوانه و سبوس. اندوسپرم که 80 تا 85% دانه رو تشکیل میده در واقع بخش نشاسته‌ای دونه هستش که حاوی کربوهیدرات‌ها، پروتئین‌ها و مقدار کمی روغنه. آردهای سفید ساده فقط حاوی این قسمت از دانه گندم هستند و بخش جوانه و سبوس گندم از اونا جدا میشه. جوانه گندم 3% دانه رو تشکیل میده. کانون تولید مثل دانه هستش و این هم یک منبع غنی از ویتامین ها و مواد معدنیه. و حدود 15% دانه رو سبوس تشکیل میده که همون پوسته خارجی دونه گندمه و بخش اعظم مواد مغذی گندم رو تو خودش داره. همچنین باعث ایجاد رنگ و فیبر در آرد میشه. کلاً ما 2 نوع گندم داریم: گندم سخت و گندم نرم. گندم سخت پروتئین یا گلوتن بیشتری نسبت به گندم نرم داره. آردهایی که از گندم نرم تهیه میشن گلوتنشون کمتره، پس آرد هم نرمتره. برای تهیه انواع کیک‌ها و شیرینی‌ها از این نوع گندم استفاده میشه. حالا گلوتن چی است؟ در واقع بخش اندوسپرم دونه گندم 2 نوع پروتئین داره که این پروتئین ها وقتی با آب مخلوط میشن گلوتن رو شکل میدن و این گلوتن یک شبکه‌ای رو توی خمیر ما ایجاد میکنه که به خمیر ما قوام میده و باعث چسبندگی خمیر و برومدن اون میشه. همین گلوتنه که به خمیر خاصیت ارتجاعی میده و میشه اونو به هر شکلی که میخوایم درش بیاریم. حالا اگه بخوام یه نونی بپزیم که خیلی خوب پف کنه و اسفنجی بشه نیاز به یک شبکه قوی از این گلوتن ها داریم. بنابراین به آردی با پروتئین بالا نیاز داریم. این آردهایی که اینجا میبینین هر کدومشون کاربردهای متفاوتی دارن. تو کشورهای مختلف این آردها به اسمهای مختلفی دسته‌بندی میشن. تو این جدولی که میبینین این آردها جدای از نامگذاریشون میشه بر اساس میزان پروتئینشون اونها رو تفکیک کرد. مثلا آرد قنادی یا همون آرد شیرینی پزی با پروتئین 8 تا 9%، همونطور که از اسمش پیداست، برای تهیه کیک و شیرینی ازش استفاده میشه. به دلیل اینکه برای درست کردن انواع شیرینی ها و کیک ها ما نیازی به پروتئین بالا نداریم و میبایست بافت شیرینی هامون نرم و خیلی سبک باشه. آرد همه منظوره برای شیرینی و کیک قابل استفاده است، برای نون پختن هم قابل استفاده است، اما نه برای نونهای هجین. آرد همه منظوره برای نونهای مسطحی مثل لواش و تافتون بیشتر مورد استفاده است. پروتئین این آردها بین 10 تا 11%. آرد نانوایی آردی هستش که پروتئین اون بین 11 تا 12% و مناسب برای پختن انواع نونها هستند. و آرد گندم سخت یا آرد با پروتئین بالا، یعنی آردی با درصد پروتئین 12 تا 14%، و این همون آردی هست که مد نظر ما هستش و ما برای پختن نونهای هجین از این آرد استفاده میکنیم. در آخر هم آرد گندم کامل یا سبوسدار، آردیه که قسمت سبوس دانه گندم جدا نشده و سرشار از فیبره. بعضا تو نونهای هجین مقداری از این آرد اضافه میشه برای اینکه ما نون با فیبر بیشتری داشته باشیم. جدا از اینکه آردها رو بر اساس میزان پروتئینشون تقسیم بندی کردیم، نکات دیگه‌ای هم هست که باید بهشون دقت کنیم. اولین نکته اینه که یه سری آردها هستند که حاوی بیکینگ پودرن، یعنی که توی کارخونه بهشون بیکینگ پودر اضافه میشه و این آردها مخصوص کیک هستند. نکته دوم اینه که یه سری آردها هستند که سفید شده و یا سفید نشده هستند. به طور طبیعی ما باید از آردهای استفاده کنیم که سفید نشده باشند
آردهای سفید شده توی کارخونه با مواد شیمیایی اونها رو به رنگ سفید در میارن که پیشنهاد نمیشه. حالا دیگه با این توضیحاتی که دادم قطعاً میدونین که چه نوع آردی رو تهیه کنید. اگه علاقه دارید به نون پختن، پیشنهاد میکنم آردی رو با پروتئین بالا مثل این با پروتئین 12 تا 14% رو تهیه کنین، توی خونه داشته باشین تا در اسرع وقت با هم دیگه یه نون عالی و خوشمزه رو بپزین. ممنونم از تماشای این ویدیو. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون.